اولین پیغمبری که در تاریخ ما سراغ داریم که با دشمنان جنگیده ابراهیمه. متاسفانه تاریخش مدون نیست، خبری ازش درست نداریم، اما روایت داریم. اول من قاتل فی سبیل الله ابراهیم، اول کسی که در راه خدا جنگید ابراهیم بود. و در همین روایت داره که الان عبارتش یادم نیست، حضرت لوط رو که خواهرزاده ابراهیم بود، حضرت ابراهیم این رو به عنوان فرمانده یه لشکر پرچم جنگ رو بست، به دست لوط پیغمبر داد، گفت برو. توجه میکنید؟ بنابراین این سنت الهی است که باید از گل انقلاب اسلامی خارهایی دفاع کند، یعنی اون شمشیرهای دست رزمندگان اسلام. ولی این گل رو میچینن، پرپر میکنن، از بین میبرن. این گلی که محصول چقدر تلاش و چقدر خون و چقدر زحمت از سوی مؤمنان بالله و بندگان صالح خداست. خب پس اون کسانی که در مقابل جریان الهی حاضر نیستن تسلیم بشن، حالا چرا حاضر نیستن؟ غالباً به خاطر اینکه منافعشون به خطر میفته. آمریکا چرا حاضر نیست انقلاب اسلامی رو بپذیره آقا؟ برای خاطر اینکه منافعش به خطر میفته. الان دارن هم میگن دیگه صریح و بیرودرواسی، میگن انقلاب اسلامی ایران و جمهوری اسلامی منافع ما رو در منطقه به خطر انداخته. هر کار دارن میکنن به خاطر اون.